سر بالا، شونه عقب، هدف مشخص، خوردی زمین بتکون پیرن. ببین میگه آنقدر در میزنم تا ببینم روی ماه صاحبخانه را. نمیگه 10 بار، نمیگه 100 بار، عدد نمیگه، میگه آنقدر در میزنم. این آدم پرروه. تو اقتصاد امروز، تو بحرانایی که وجود داره، تو وضعیتی که هممون بهش آگاهیم، فقط پررو بودنه که جواب میده. یعنی من اگر زمین خوردم دوباره بلند میشم و دوباره بلند میشم و 3 بار، 4 بار، 10 بار، 100 بار، 1000 بار. اصلا شانس موفقیت من 1%. 1% یعنی من 100 بار تلاش میکنم و یکی از این تلاشام قراره بگیره. من معتقدم موفقیت یک شبه اتفاق میفته، اما بعضا در شب 300م، در شب 600م، در شب 1000م، ولی یک شبه اتفاق میفته. تو یه شب تو میفهمی اینه پس قضیه، ولی تا اگر هر شب تلاش نکنی هرگز نمیرسی. تو وضعیت امروز، تو اقتصادی که ما داریم تجربه میکنیم، تنها راه حل برای رسیدن و آنچه که ما توی زندگیمون لیاقتش رو داریم پررو بودنه و این اصلا چیز بدی نیست. من باید در راستای اهدافم پررو